اینجا میخوام بهت ترفندهای طلایی یاد بدم که همون خونه خودتو یه بلایی سرش بیاری بزرگتر دیده بشه. چجوری؟ الان بهت میگم. ببینین ترفنده خیلی جالبن. اصلا شاید باورت نشه هر یه دونهش چقدر تاثیر داره تو بزرگتر نشون دادن خونه هامون. حالا من دونه دونه بهت میگم. خودت برو بعد فکر کن ببین چقدر با تغییر هر کدوم از این آیتما میتونی خونت رو بزرگتر نشون بدی. بعدم میدونی وقتی خونه بزرگتر نشون داده بشه چقدر حال آدمای خونه بهتر میشه. یعنی یه حس آرامش خوب میاد سراغت. من اینو کاملا تجربهش کردم. خواهی وسایل جدید بگیری حتما تمام این آیتمایی که میگم رو رعایت کن. ولی اگر نه دلت میخواد که یکی دو تا از وسیله ها رو تغییر بدی یا خیلی هزینه جزئی بکنی، باز هم این آیتمایی که میگم و حتما توش رعایت کن. اولش اینه که از مبلمان با پایه ظریف استفاده کنی. تو اگه میخوای بری مبل بخری حتما یادت باشه از این کاناپه هایی نگیر که تا پایین همینجوری ادامه داره، هیچ پایه‌ای نداره. حتما یه راحتی بگیر که پایه های خیلی ظریف داشته باشه. پایه های ظریف کاملا خونت رو بزرگتر نشون میده. شماره 2 اینه که اصلا به هیچ عنوان از مبل های کلاسیک استفاده نکن. مبل های کلاسیک برای خونه ایه که تو 2 تا فضا داشته باشی برای چیدمان مبل، یعنی یه دونه نشیمن یه دونه پذیرایی. تو حتما اگه خونت کوچیکه و یه دست مبل جا میشه باید از مبلای راحت استفاده کنی. برو سراغ سبکای مدرن و مینیمال و از اینجور چیزا. حالا من قبلا مفصل اینا رو بهتون آموزش دادم. شماره 3 اینه که تو از کفپوش یک دست استفاده کنی. مثلا نه سالن خونه رو سرامیک بزنی بعد اتاق خوابا رو پارکت کنی، یا اینکه اتاقا رو موکت کنی بعد این سالن و پذیرایی و اینا رو لمینت بزنی. نه، همش به اتفاق از یک کفپوش استفاده بشه. شماره بعدی که مطمئنم نمیدونی اینه که کفپوش و قرنیزت یک رنگ باشه. مثلا کفپوشت سفید نباشه قرنیزت رنگ چوب، یا کفپوشت سفید نباشه قرنیزت رنگ توسی یا مشکی. اینم کاملا خطای دید به وجود میاره و خونت رو بزرگتر نشون میده. شماره بعدی اینه که از پرده های نازک و بدون طرح و ساده استفاده کن. یعنی یه پرده‌ای که طرح داره به شدت خونت رو کوچیک نشون میده و تاریک. ببین من پیشنهاد میکنم اگه خونه کوچیک داری حتما پرده های مدرن انتخاب کن. مثلا پرده پانچ گزینه خیلی خوبیه، یا پرده های شید ساده. ولی به هیچ عنوان دکور پرده رو طرحدار انتخاب نکن، یا دکور پرده تیره نباشه. مثلا بیس پرده تو میتونی حریر ساده بگیری، به هیچ عنوان طرحدار نباشه، تاکید میکنم. و دکور پرده هم میتونی یه رنگ خنثی ساده استفاده کنی. گزینه بعدی اینه که حتما از پرده های بلند استفاده کن. یعنی نباشه که تو اکابه پنجرت رو در نظر بگیری پرده رو تا اونجا سفارش بدی. نه، پرده تو حتما باید قدی باشه. گزینه بعدی استفاده هوشمند از پنجره اشتباه گفتم. گزینه بعدی استفاده هوشمند از آینه است. تو آینه باید داشته باشی تو خونت. اگه آینت بزرگتر باشه، قدی باشه قدی باشه، طول و عرضش بزرگ باشه، قطعا خونه تو بزرگ دیده میشه. البته باید حواست باشه که آینت هم سبک خونت باشه. مثلا برای یه خونه مدرن نری یه آینه کلاسیک بگیری. اینا رو هم من قبلا حسابی براتون تو ویدیوهای قبلی توضیح دادم. باز هم در آینده راجع به آینه ها مفصل صحبت میکنم. اما استفاده هوشمند از آینه یعنی چی؟ یعنی اینکه تو آینه رو جایی بذاری که نور خونه 2 برابر دیده شه. مثلا یه گزینه خوب واسش روبروی پنجره توئه. خیلی استفاده هوشمندانه ایه که قشنگ نور میزنه، نور 2 برابر میشه تو خونه و خونه بزرگتر دیده میشه. هرچی هم آینت کمترتر و پترناش کمتر باشه باز خونه تو بزرگتر دیده میشه. پس از آینه استفاده کن که قابای ساده داره. شماره بعدی استفاده از رنگ‌های خنثی و روشنه برای تمامی وسایلت. هرچی تو رنگ‌های تیره‌تر و خفه‌تر استفاده کنی خونت تاریک‌تر دیده میشه و واقعا خونت کوچیک‌تر میشه. پس سعی کن هرچی استفاده میکنی، هرچی انتخاب میکنی به اتفاق ساده و روشن باشه.
و ترجیحاً رنگ خنثی، رنگ‌های خنثی مثل کرم، شیری، توسی، خاکستری، حالا خاکستری باز تیره میشه، بژ، سفید، این رنگ‌ها کاملا خونه رو بزرگتر نشون میدن. بعدی استفاده از قفسه‌ها و فضاهای عمودیه، یعنی تو با این حرکت دید رو به سمت بالا میبری و خونه رو با حجم وسایل زیاد پر نمی‌کنی. ببین اصلا میتونی از یک قفسه هایی استفاده کنی که قسمت پایینش خالی باشه، کلا از قسمت بالا شروع بشه و کلا از دیوارات استفاده کنی. اما این کمد هایی که میزنی ترجیحاً درش ساده باشه، یعنی دستگیره و اینجور داستانا نداشته باشه و ترجیحاً رنگ دیوارت باشه که هی نزنه تو چشم. خب یعنی تو با این حرکت کلی وسیله میتونی تو این کمودا بذاری و اصلا هم به چشم نمیاد. کلا از شلوغی پرهیز میکنیم، مثلا ظرفای اضافی، لباسای اضافی، اکسسوریای اضافی، کتابای اضافی، همه میره توی این. کار بعدی هوشمندانه‌ای که تو میتونی بکنی اینه که ارتفاع دیوار و سقف رو بالاتر نشون بدی. حالا تو چی کار میتونی بکنی؟ به هیچ عنوان سقفتو نباید تیره کنی، حتی رنگ استخونی نباید بکنی، سفید باشه یه دست. اینجوری ارتفاع سقفتو بیشتر نشون داده میشه و تو بعضی از موارد ما از خطوط عمودی استفاده میکنیم برای بلند نشون دادن ارتفاع سقف. حالا این خطوط عمودی اگه زیاد استفاده شه و اگه خیلی محسوس باشه به چشم بیاد، مثلا یه دیواری استفاده کنی که کاغذ دیواریایی با خطوط عمودی خیلی واضح داشته باشه، بدتر خونه رو خفه نشون میده. مثلا فکر کن یکی از دیوارا رو میخوای کاغذ دیواری بزنی راه ولی رنگ بندیش خیلی نامحسوس باشه، مثلا سفیدی باشه که توش یه خطوط براق خیلی با فاصله عمودیه، همون یه دیوار ارتفاع سقف تو رو بیشتر نشون میده. البته خیلی مهمه که اون دیوار کدوم باشه، کدوم رو انتخاب کنی و انتخاب اشتباه نداشته باشی. گزینه بعدی اینه که تو شلوغی رو کم کنی تو خونت، تزئینات رو کم کنی. مثلا توی خونه کوچیک اصلا جای گچبری روی سقف و روی دیوارا و روی ستونا نیست، اصلا جای قاب بندی های شلوغ و طرحدار نیست. این اصلا مناسب سبک خونه کوچیک نیستش. حالا من نمیخوام سبکا رو باز کنم که شما اذیت بشین، اما اصلا سبکای کلاسیک مناسب این خونه ها نیست. تو بهتره که تا اونجا که جا داره از سادگی تو خونت استفاده کنی، هرچی وسایل غیر ضروریه جمع کن. سبکی به اسم مینیمال. تو سبک مینیمال ما میگیم هر چقدر کمتر بیشتر، یعنی هر چقدر تو از وسایل کمتری استفاده کنی بهتره واسط، هم باعث آرامشت میشه، هم نظم میده به خونت، هم خونه خلوت‌تر و بزرگتر دیده میشه. این کلاً طرفدارای سبک مینیمال خیلی طرفدار سادگی هن، ساده پوشن و خیلی اصلا ذهنهای آرومی دارن، کلا ساده زیستن و اتفاقا سبک خیلی خوشگلی هم هست که من خودم عاشقشم و به شدت طرفدارشم. کاملا ذهنتو خالی و آروم میکنه، یعنی یه سبکیه که از رنگ‌های خنثی استفاده میشه، وسایل اضافی اصلا نداریم، اکسسوریا در حد نیاز، مثلا از هر چیزی یه دونه، اونم در صورتی که کاربردی باشه استفاده میشه. گزینه بعدی چیدمان درست و با فاصله است، یعنی شما جدا از این که نباید از حجم زیادی وسایل تو خونت استفاده بکنی، چیدمانت هم باید درست باشه. مثلا اگه مبلای خیلی با ابعاد بزرگ بگیری و تعدادشون زیاد باشه، هر کاری کنی چیدمانت درست نمیشه. اما اگه مثلا خونت کوچولوه یه مبل ال خیلی ظریف با یه تک نفره یا 2 تا پاف داشته باشی و چیدمان درست رو انجام بدی، هر فضا تفکیک بشه، نشیمن قسمت خودش، ناهارخوری قسمت خودش، همه چی با هم قراقاتی نباشه و اندازه و ابعاد وسایلت مناسب خونت باشه، هرچی مبل اضافه و میزه و صندلی اضافه داری رد کنی بره، قطعاً خونت بزرگتر دیده میشه و شما مسیرهای حرکتی و حتما باید تو چیدمانت در نظر داشته باشی. شماره بعدی بازی با خطوط‌ها و الگوهاست. مثلا شما همون گزینه‌ای که برات تعریف کردم که دیوارتو چجوری میتونی با خطای ظریف
ارتفاع سقفتو بزرگتر نشون بدی و خونه بزرگتر بشه. حالا اینو توی بقیه وسایل هم میتونی از این پترنا و الگوها استفاده کنی و بزرگتر نشون بدی. مثلا یه خونه‌ای که خیلی باریکه، یه راهروی باریک داره، پلانش خیلی مستطیلی کشیده است، اگه یه فرشی بندازی که چند تا خط افقی توش داره، قطعا کشیدگی این خونه میشکنه و این خونه یکم پهن‌تر دیده میشه یا اون راهرو عریض‌تر دیده میشه. پس اگر خیلی پلان خونه رو مخت و میبینی خیلی حالت کشیده داره، یکی از ضلع‌ها رو میخوای بزرگتر نشون بدی، از این الگوها استفاده کن. برای اینکه یه قسمت رو بخوای پهن‌تر نشون بدی، باید از خطوط افقی استفاده کنی و برای اینکه یه قسمت رو بخوای جمع‌تر نشون بدی، باید از خطوط عمودی استفاده کنی. یکی دیگه نور پردازیه. ببین هرچی نور خونه تو بیشتر باشه، قطعاً خونت بزرگتر دیده میشه. حالا یه سری خونه ها پنجره داره، نور خوبی داره، با اونا ما مشکلی نداریم. اما اگر نه، تو حتما از نورای لایه‌ای استفاده کن، از نور مخفی استفاده کن، از آباژور استفاده کن، از دیوارکوب استفاده کن. فقط شلوغ نکن قضیه رو. از لوستر پرنور استفاده کن، نورای خونه رو تقویت کن و به هیچ عنوان از نورای رنگی استفاده نکن. ببین من الان اگه میبینی پشتم نور رنگی زدم، الان دارم تولید محتوا میکنم. به محض که تولید محتوا تموم شه، نورای رنگی خاموش میشه. نورای رنگی باعث شلوغ دیده شدن خونه میشه و خیلی حس بدی میده. مخصوصا من دیدم نورای مخفی و یهو یه رنگ انبه‌ای میزنن، یهو رنگ پرتقالی میزنن، رنگ بنفش میزنن، آبی میزنن. نه، ببین توازن این نورم رعایت کن. من قبلا راجبش ویدیو درست کردم که شما هم از نور آفتابی استفاده کن، هم از نور مهتابی، اصلا بیا از نور نچرال استفاده کن. هر قسمتی هم نور مخصوص به خودشو داره. خب مثلا قسمت هایی که ما تمرکزمون میخوایم بیشتر بشه، باید از نور مهتابی استفاده بشه و قسمت هایی که میخوایم گرمتر دیده شه، از نور آفتابی. پس شما این توازن رو حتما رعایت. گزینه بعدی استفاده از فرشای کمتر و کوچیک و روشنه. بچه‌ها من توی مشاوره هام، یعنی باورتون نمیشه، اکثر خونه هایی که میبینم فرشای رو به زغالی مشکی انداختن، پر از تر. خب به شدت خونه کوچیک دیده میشه و فرشا انقدر بزرگه که به دیواره های خونه میخوره. یه فرش کوچیک متناسب با خونه، جوری که مثلا مبلاتو گذاشتی، فرش در حدی باشه که میشینی روی مبل پات روی فرش قرار بگیره، روی زمین قرار نگیره. و فرش رو روشن استفاده کن. اگه جنس فرشت خوب باشه، مشکلی به وجود نمیاد. مثلا من برای خونه خودم از یه فرشی استفاده کردم که حالا تقریبا حالت وینتیج داره و سفید خاکستری توسیه و سفیدیش کلا بیشتر به چشم میاد. این حالت خاکستری بودنش باعث میشه که هر چقدر این فرش چرک میشه با اینکه سفیده، اصلا تابلو نمیشه. همه فکر میکنن که همین سایه های خودشه و ما حداقل دیگه مثلا سالی یک بار میشوریمش، به سالی 2 بار و اینا نمیرسه و اصلا اذیتمون نمیکنه با اینکه رنگش روشنه. پس هر چقدر طرحش کم، هر چقدر تضاد رنگیش کم، گلاش کمتر، روشن‌تر باشه و کوچیک‌تر باشه، به نفعتونه. اما نه اینکه یه فرش نامتناسب خیلی کوچیک بگیرید واسه قسمت مبلمانتونا. گزینه بعدی اینه که کوسن‌هاتون هم طرحش ساده باشه، یعنی هرچی از طرح گل شما کمتر استفاده کنی به نفعته. اکسسوریات هم رنگش روشن باشه، تابلوت رنگش روشن باشه، متناسب با اکسسوریات توی تم رنگی باشه. گزینه بعدی اینه که حتماً دیوارت اگر استخونیه تبدیلش کن به رنگ سفید. شاید باورتون نشه ولی به شدت خونتون بزرگتر و پرنورتر دیده میشه. اکثر خونه ها میبینم که رنگ استخونی رو انتخاب میکنن. تو این کار نکن. با تغییر رنگ درها، دیوارها، قرنیزها به رنگ روشن، قطعا یه خونه خیلی روشنی خواهی داشت و گچبری‌ها رو هم حذف کن. امیدوارم که این نکته‌هایی که گفتم رو بتونی استفاده کنی. اینا ترفندهای خیلی خفنیه که از تجربیاتم دارم بهتون میگم، از این همه مشاوره‌ای که انجام دادم و تغییرات رو دیدم. شما همین کارا رو بکنید، خونه‌تون رو خوشگل کنید و انرژی مثبت رو به سمت خودتون جذب کنید. فقط بهت پیشنهاد میکنم اگه میخوای جهیزیه بخری، بازسازی کنی، خونه بسازی، تغییر دکور بدی، حتما حداقل یه مشاوره 1 ساعته هم که شده ثبت کن که خرید اشتباه انجام ندی و ضرر کنی و دوباره کاری بشه برات. برای ثبت مشاوره کافی به واتساپ من پیام بدی. من لینک اینستاگرامم من براتون توی دیسکریپشن میذارم، لینک واتساپم هم میذارم. میتونید برید اونجا آموزش‌های دیگه هم ببینید. البته اگه
به این علم جذاب دکوراسیون داخلی علاقه داری، دوست داری تو هم مشاور دکوراسیون داخلی بشی، ازش توی فضای مجازی کسب درآمد کنی، بهت پیشنهاد میدم مجددا به واتساپم پیام بدی، ازت تست استعداد یابی بگیرم. اگر خیالم راحت شه که استعداد و علاقه داری، راهنماییت میکنم که تو دوره‌های مجازی من شرکت کنی. البته نیاز به هیچ پیش زمینه‌ای نیستش. امیدوارم که عالی باشی و اگه از ویدیوی من خوشت اومده و دوست داری منم انرژی بگیرم، منو سابسکرایب کن لطفاً، لایک و بکوب و بگو دوست داری ویدیوی بعدی در مورد چی باشه. تو کامنت ها حتما بگو بهم.